السلام علیکم ناظرین. یہ نا طرف میلا بابا کم دوم ماشاءالله چی تیز جاله شروع شده. اینا تیز جاله یا مینگرنین. اینا جاله باری شروع شده. اینا جاله استا. اینا تیز جاله باری شروع شده. امروز 13 اپریل استا. 13 اپریل 2024. بسیار تیز جاله باری شروع یا. اینا دا کجا برم پناه بگیرم. اینا دا بلیز ما اینقدر جاله پریده. اینا میگردین اینا جاله است. دو دانه جاله بلیستین از ما پریده. اینجا روک شدوان 3 دانه شد جاله بلیستینیم. اینا چی تیز جاله باریه ماشاءالله. بسیار زبردست موسم است. این بارش بهار جاله باری بهار است. من تیز برم یگو جای پناه بگیرم. موبایلم تر شده رایی قد موبایل در ویدیو منم دبلی از ما تخ و تخ. اینا جاله پریده رایی. اینا دا اینجیم بچه پناه گرفته دا تایزی شیط. اینجی اینا توخین جاله باری شروع یا. ماشاءالله بسیار زبردست موسم است. موسم بارش بهار است. اینا جاله باری بهار. اینا بچه اینجی دتای ازی جمع شدن. دتای شیط. این اینجی کنتین است. هتل است. اینجی زیاد مردم هم دبلی گاڑی هم ده. امروز روز هفته است. چهارمین عید است. چهارمین عید. سیزده تاریخ است. 13 تاریخ مهینه اپریل مهینه 4 2024 است. این جاله باری آیسته شد. این ماشاءالله چه قضا و اینجی جمع شد گاه. اینا تمام آوی جاله. این چه جاله اینجی بله استین از ما دا اینجی تو چسبیده از ما ای جاله. این جاله گاه آو شد. آو شد آو جور شدن. ماشاءالله چی گرگر دراغ. بوری همی تو پیش پیش بوری. اون جبال بوری از بالم ما ویدیو جور کرده شمار نشان بدم که امروز بسیار زبردست موسم بسیار خوب موسم است. عاشقانه موسم است. اینا میگردین دا اینجیم اینجی دا تای شیط هم آدم شیط است. اینا چادر که مردم پناه گرفته اینجی چادر لگیده شیط. ماشاءالله بارش بسیار تیز است. این ایم کنتین هتل ماشاءالله بسیار رش شده. بسیار گاڑی آمدن. این ماشاءالله چی گرگر دراغ آواز گرگر دراغ میشنوین. از این را پیش برو بلی دیم مولا. این اینجی بسیار آو جمع شده. بسیار آو جمع شده.
این شیرت است ده تای شیرت هم دوما این از ایرا کیما دوما ایرا سیده بله هزاره قبرستان مورا از رای هزاره قبرستان لمدار روٹ هم دوما این بارش کم هلکه شد بچه رایی شدن اینه چی آتیشگه ماشالله اون آتیشگه ماشالله بسیار زبردست گرگر دراغ است اینه ای کوی کوتل است کوی کوتل موسم کو است این موسم که آدم دکو باشه اون دیگو غاری کو که آدم باشه شاو تیر کدو خاص طور پر بسیار مزمونه دکو چرمو بسیار دکو تیر کده شاو تیر کده قد خوچند برده در مابین غارا و نمونجی جای گرفته دیگه بسیار مزمونه که آدم دکو شاو تیر کنه اون مابین ایگو غار باشه آدم پناه بگیره مابین ایگو غار بسیار مزمونه موسخوت خو یک کوپیما تیم هم داره دکو بسیار رفته طرفای زرغون خلیفات زیارت تکتو جاگا رفته شاو ششته مو باز بارش شروع شد تیز شد بارش باز این بچکوچا اینجی هم ده دتای شیط این ماشالله چی گرگر دراغه بارش تیز شد ماشالله